What's up family، چطوری؟ خوش اومدی به یه آموزش دیگه از سری آموزش های مقدماتی جاوا با عمو سنجاب از چنل فاکینگ اپدروید. حاجی اینتلیجایدیاتو سری باز کن، سری یه مرور بکنیم از حلقه وایل. گفتم با حلقه وایل کلن کد نویسی باید با خودت فارسی صحبت کنی که کدی که میزنی حاجی بفهمی. گفتم ما ایفو میگفتیم اگر وایلو به همدیگه میگفتیم تا زمانی که، یعنی این یه تیکه رو من میخونم تا زمانی که. اوکی، اگه اشتباه نکنم یه تمرینم چند تا بهت دادم، اونم این بود که اسمتو 100 بار چاپ کنی. بیا کدشو با هم اینجا بزنیم. من یه اینت آی تعریف میکنم. این چی بود؟ استپ اول اون بود. حاجی این استپ رو دوباره دارم برات میکنم، مرور میکنم، چون با این حلقه ای که امروز هم میخوایم یاد بگیریم این استپ خیلی مهمه که متوجه بشی سینتکس این نوع حلقه ای هم که امروز بعد تمرینمون میخوام بهت بگم. پس این استپ وانمون بود که شروع کننده حلقه بود. میگم وایل تا زمانی که این آیی که من این بالا تعریف کردم، خب میبینیش کوچیکتر از 100 بود، تو بیا مثلا بگو اپدروید بذار از 1 تا کوچیکتر مساوی 100 بریم. چرا؟ چون من برای اینکه بهت ثابت کنم دارم 100 میرم یکم مشکل دارم. اینجا یه به علاوه میذارم، اینجا آیمو چاپ میکنم. یعنی خروجی چی میشه؟ عددو به من نشون میده به همراه اپدروید که چند بار داره چاپ میشه. و در این گفتم حاجی گام دوممون بود شرط حلقه، و گام سوم هم گام حلقه بود، یعنی step 3 motherfucker آی پلاس یا این مساوی آی به علاوه 1 فرقی نداره. اوکی، بریم خروجی با هم ببینیم زودتون سریع. بله، میبینیم که 1 تا 100 داره برای من اپدروید رو چاپ میکنه. همین حرکت رو باید جلسه پیش تلاش بگیریم اسم رو چاپ کنیم. یه تمرین دیگه هم بهت گفته بودم سریع سوسکی حلش کنیم. این بود که آقا گفتم بدون دست زدن به این گیل بیلبیلکه گام حلقت بیا اعداد زوج 1 تا 10 رو چاپ بگیر. آقا من اینا رو پاک میکنم، 1 تا 10 میخوایم. پس من میدونم که شروع حلقم از 1، پس اون متغیر آیی که اون بالا تعریف کردم آجی درسته. از چند تا چند 1 دادم، میگم تا زمانی که اون آیی که من اون بالا تعریف کردم کوچیکتر مساوی 10 بود، تو بیا دستور من اجرا کن. هر بارم آی پلاس، یعنی من اصلا با این کار ندارم. چه عددی زوجه؟ ما میخوایم زوجه رو بنویسیم دیگه. اول اصلا باید بفهمیم اصلا عدد زوج واقعا یعنی چی. عدد زوج حاجی عددیه که باقی مونده اون عدد بر تقسیمش بر 2 بشه 0. یه تریکی فکر کنم تو ذهنت یکم روشن شد. چرا؟ چون من گفتم باقی مانده. یادت ما تو جلسای عملگرای اپراتور داشتیم که باقی مونده یه تقسیم به من میداد؟ یادته؟ اون ویدیو رو باید نگاه میکردی به دست سوخته. اگه یاد نیست واسه اینکه اون رو نگاه نکردی تمرین نکردی بیشوره. ولی کسایی که تمرین کردن یادشونه آقا ما یه اپراتور داشتیم به این شکل باقی مونده تقسیم به ما میداد. حالا ما هم الان دارم میگم اگه باقی مونده تقسیم بر 2 بشه 0 میشه زوج. پس میگم اگر باقی مونده اون تقسیم بر 2 بشه 0 دیگه، اون عدد چیه؟ اون عدد آیه دیگه که داره از 1 تا 10 میره. میگم اگه این آیه من که داره 1 تا 10 رو طی میکنه، خب باقی موندش بر 2 مساوی 0 بود، تو بیا همون آیه رو چاپ کن. همین آقا تموم. 2 4 6 8 10 به همین فاکینگ راحتی هاجی. فقط کافیه یکم فکر کنی، اصلا چیز پیچیده ای نیست ستونم. اوکی، حالا بریم سر وقت حلقه ای که جدید میخوام یاد بگیریم. اسم حلقه فوره که من این فور رو حقیقت بیشتر از وایل دوست دارم. دلیلش هم اینه که دلیل خاصی هم نداره، باش راحت ترم دیگه، حال میکنم. ولی خب خیلی فرق نمیکنه کارایشون، یعنی اصلا کارایشون فرق نمیکنه، جفتشون حلقن.
یادت من گفتم تمامی حلقه ها 3 تا استپ دارن. اسم مرور میکنیم با هم. استپ اول شروع مقدار دهی به حلقه بود. استپ دوم شرط حلقه بود. استپ سوم گام حلقه بود. اوکی. اگه دقت کنید تو این حلقه وایلی که من تعریف کردم، خب همه اینا جدا از همن. یعنی چی؟ یعنی آقا من اومدم این استپ رو اینجا تعریف کردم، استپ 2 اینجا، استپ 3 اینجا. تو حلقه فور داستان چطوریه؟ تو می نویسی فور پرانتز بازو بسته کرلی بریسز. کل سینتکس فور همینه آجی. حالا این 3 تا استپو میای داخل این فوره پیاده سازی میکنی. همین. یعنی چی؟ یعنی من میخوام شروع کننده حلقه ها برسم. همین حاجی. اینت آی اینجا بنویس. یعنی بنویس عزیزم اینت آی مساوی 1 سی میکنه. همین شرط حلقه رو اینجا بنویس. میگم که آقا تا زمانی که کوچیک‌تر مساوی 10. اوکی. حالا این داره من ارور میده واسه اینکه آی تعریف شده. این است. گام حلقت هم همینجا تعریف کن. یعنی آی پلاس پلاس. تموم. حالا اینجا مثلا میخوای بنویسی hello world یا hello سنجاب، هر چی که دوست داری رو بنویس. اوکی. من اینم پاک میکنم که من ارور نده. ببین تمام اون 3 تا استپ رو اینجا پیاده سازی کن. این شد حلقه فوراجی. همین. یعنی همینا به همین راحتی. وقتی وایل رو خوب یاد بگیری فور برات پشمه. اوکی. تموم. حالا بیا با اینم یه سوال حل کنیم. اولش میخوام اینو با من تمرین کرده باشی که با حلقه فور استفاده 100 بار چاپ کرده باشی. بیا یه مسئله حل کنیم. آقا ما اعداد زوج رو مگه چاپ نکنیم با حلقه وایل؟ من میخوام اعداد فرد رو با حلقه فور بنویسیم. قبل اینکه من کدش رو بنویسم ویدیو رو پاس کن، راجبش فکر کن سریع. با تو هم حاجی، کسی که داری این ویدیو رو میبینی، داری وقت میذاری، ازت سنجاب میخواد که فکر بکنی. با قاعده من برو جلو. من بهت قول میدم برنامه نویسی رو یاد میگیری. با قاعده من میدونم تو این شغل رو دوست داری، میدونم دوست داری برنامه نویس باشی، میدونم لایف استایلش رو دوست داری، میدونم هر روز پا میشی قهوه تو میخوری. به عشق برنامه نویس بودن. آقا بس ویدیو رو پاس کن، عشق داشت فکر کن درست یا غلط بودن واقعا به هیچ جات نباشه. اوکی. اصلا برای من مهم نیست، فقط میخوام فکر کنی. چون کل برنامه نویسی یعنی فکر کردن. یعنی تو بخوای یه چیزی رو حل کنی، ذهنت الگوریتمی کار کنه. من اون ذهنیت رو از تو میخوام. اوکی. ویدیو رو پاس کردی دیگه. آفرین. بیا کدش رو بزنیم. من میام همون سینتکس فور رو اینجا می نویسم. میگم یه اینت آی، گفتم از 1 تا چند، 1 تا 100 فردش رو بریم حله. میگم آی تا زمانی که کوچیک‌تر مساوی 100 هر بار پلاس شو. تو بیا 1 تا 100 اول برام اصلا چاپ بگی، من ببینم تو داری درست کار میکنی. بله خب این داره درست کار میکنه. کاری که من لازم میکنم اینه که اعداد فردش رو فقط بیام بنویسم. عدد فرد چه عددیه؟ عددی که زوج نباشه فرده. اصلا الگوریتم ریاضیاتی خاصی نداره. عددی که زوج نباشه طبیعتا فرده. ما اعدادمون به 2 دسته زوج و فرد تقسیم میشن. پس عددی که قطعا زوج نباشه 100% فرده. این یه نکته‌ایه که اومدم بهت بگم. بیا ما کدی که در واقع زدیم چند ثانیه پیش، چند دقیقه پیش برای اعداد زوج الان بزنیم. گفتم اگر باقی مونده اون آی من بر 2 اوکی مساوی 0 باشه این زوج. این الان کد زوج. یعنی من الان آیا اینجا چاپ کنم شما زوجا رو میبینید. ببین اینا همه زوجن. اوکی. من الان برای عدد فرد به چه نکته‌ای گفتم عددی فردی که زوج نباشه، چون اعداد به 2 دسته زوج و فرد تقسیم میشن. این الان زوجه. چیکار کنم این فرد بشه؟ مگه نگفتم مساوی 0؟
به جای این بنویس نامساوی. تمام حاجی، تمام. به همین راحتی. بریم خروجی ببینیم. عشق میکنم کد میزنم. بیا حاجی بیا، بده 2، بده 6، بده 13. تموم. این ویدیو رو حتما کدشو بزن. جلسات بعدی قرار خفن‌تر کار کنیم، چیزای خفن‌تر یاد بگیریم. پس خودتو آماده کن. جلسه بعدی میبینمت. فعلا